کفش‌ها به ویژه مدل‌های نمادینی مانند پاشنه بلند فراتر از یک وسیله کاربردی هستند و زمانی که به نماد هویت، موقعیت یا سبک تبدیل می‌شوند، می‌توان آنها را به عنوان پدیده‌های فرهنگی در نظر گرفت، مانند کفش‌های پاشنه بلند و کتانی‌های ایر جردن. این کفش‌ها اهمیت فرهنگی دارند و نماد قدرت، اعتماد به نفس و جایگاه اجتماعی به شمار می‌روند. از دوران باستان تا امروز کفش‌ها از وسایل محافظتی به نمادهای استایل و جایگاه اجتماعی تبدیل شده‌اند. یکی از قدیمی‌ترین نمونه‌های کشف شده از کفش آرنی است که در غاری در جنوب ارمنستان یافت شده است. این کفش چرمی که بیش از 3500 سال قدمت دارد، از یک تکه پوست گاو ساخته شده و اندازه آن معادل سایز 37 اروپایی است. احتمال می‌رود که این کفش توسط یک زن پوشیده شده باشد. این کشف اهمیت کفش‌ها حتی در دوران باستان را نشان می‌دهد و بیانگر آغاز مسیر تکامل به سوی نوآوری‌هایی مانند کفش‌های پاشنه بلند است. تاریخچه کفش‌های پاشنه بلند بسیار شگفت‌انگیز است. این کفش‌ها ابتدا برای مردان طراحی شده بودند و به قرن دهم باز می‌گردند. در آن زمان سربازان سواره نظام ایرانی از کفش‌های پاشنه‌دار برای حفظ تعادل در رکاب اسب‌های خود استفاده می‌کردند. چکمه‌های کابویی نیز از همین سنت الهام گرفتند. این کفش‌ها که ابتدا با اهداف عملی ساخته شدند، به مرور زمان به نمادی از موقعیت و قدرت نظامی تبدیل شدند. در قرن 17 شاه ایران هیئتی از سربازان را برای ایجاد روابط دیپلماتیک به روسیه، آلمان و اسپانیا فرستاد. این تبادل فرهنگی باعث پدیده‌ای به نام پرژیامانیا یا شیدایی ایران شد که در پی آن اشراف اروپایی به تقلید از مردانگی و قدرت سربازان ایرانی کفش‌های پاشنه‌دار را به عنوان نشانه‌ای از پرستیژ پوشیدند. در نتیجه کفش‌های پاشنه‌دار به نمادی از جایگاه اجتماعی برای مردان و زنان اروپایی تبدیل شد. لویی 14 پادشاه فرانسه کفش‌های پاشنه‌دار قرمز رنگی می‌پوشید که نمادی از مقام سلطنتی او بود. با گذشت زمان و در قرن 18 کفش‌های پاشنه بلند بیشتر با زنانگی مرتبط گردید. کفش‌های زنانه بلندتر و تزئینی‌تر شدند و جایگاه اصلی در مد امروزی را به خود اختصاص دادند. با این حال برخی از مردان به ویژه ستاره‌های موسیقی پاپ و راک همچنان از این سبک استفاده می‌کنند. تحقیقات نشان می‌دهد که کفش‌های پاشنه بلند بر نحوه راه رفتن، ایستادن و حتی اعتماد به نفس فرد تأثیر می‌گذارد. این کفش‌ها نه تنها دید دیگران به پوشنده را تغییر می‌دهند، بلکه خود فرد را نیز تحت تأثیر قرار داده و حس ظرافت و قدرت را تقویت می‌کنند. هرچند امروزه گرایش به سمت راحتی بیشتر است، اما کفش‌های پاشنه بلند همچنان با ما هستند. طراحان ما به طور مستمر تلاش می‌کنند تا سبک را با راحتی ترکیب کرده و کفش‌هایی بیافرینند که تعادل کاملی میان زیبایی و کارایی داشته باشند. نقش ایران در شکل‌دهی مد اروپایی نشان می‌دهد که تأثیر فرهنگی کفش‌ها تا چه اندازه گسترده بوده است. از سربازان ایرانی باستان تا اشراف اروپایی و نمادهای مد مدرن، کفش‌های پاشنه بلند همواره نقش مهمی در تاریخ مد ایفا کرده‌اند.